قائم اسلامی خواه بلند به محوطه استقلال. خطرناکه این موقعیت و گل اول رو هوادار میزنه. صائب محبی دروازه استقلال رو باز کرد. چی شد یه دفعه تو خط دفاع استقلال؟ خودشونم باورشون نمیشه که روی این ضربه شروع مجدد دروازهشون باز شده. در شرایطی که کریم اسلامی هم تو زمین نبود. ببینیم اینجا با هم دیگه، اینجا سر اول و صائب محبی ضربه سر فریورز گرامی رو که توسط حسینی برگردونده شد تبدیل به گل کرد. یه نوک پا لازم بود اونجا. حمله بعدی آرش رضاوند، موقعیت برای استقلال. بازم کسی نیست که اونجا توپو قطع کنه. هزار و 46 روز قبل وقتی اون اتفاقا بین آقای فکری و نکونام افتاد، تیم جواد نکونام یعنی فولاد به تیم محمود فکری یعنی استقلال اون زمان کامبک زده بود. بعد گلی که هوادار زد دیگه کامل توپ میدان در اختیار استقلال قرار گرفت. سعید مهری کنترلش خوب نبود. حالا میتونه یه ضد حمله باشه برای هوادار. قاسمی نژاد، مرتضی منصوری، 1 و 2 رو میگیره. چقدر خوب کار کردن توی صحنه بازیکن‌های هوادار. موقعیت برای گل دوم. ایمان سلیمی بود که اینجا اشتباه کرد و گل دوم وارد دروازه استقلال شد. چقدر بدشانس ایمان سلیمی، اون از هند بازی مقابل سپاهان و اینم از گل به خودی که زد اینجا مقابل هوادار. بازم همه تو شوک فرو میرن تو ورزشگاه آزادی. هوادار به گل دومم میرسه. تعجب نکنید، هوادار 2 استقلال 0. اینجا بدشانسی آورد ایمان سلیمی، اومد توپو بزنه، موفق نبود. ولی این گل قطعا تو این گل به خودی ایمان خلاصه نمیشه. از قبلش حرکتی که هواداریا کردن واقعا قشنگ بود. از اون گلایی که باید برگردیم و از اول ببینیم. تشکرم میکنیم از همکارامون که از نماهای مختلف نشون میدن. سری بازی آغاز کردن استقلالیا. مهرداد محمدی فرصت و پنالتی گرفت آقای حیدری. خطایی که اونجا امیرحسین پور محمد انجام داد روی مهرداد محمدی. اینجا شروع کردن بازی رو با هم دیگه. پور محمد پا رو که قشنگ زد، پنالتی که قشنگ بود. چشم در برابر چشم منتظر سوت بیژن حیدری. گام‌های یامگا به سمت توپ و ضربه‌ای که میزنه و دروازه هوادار باز شد. اختلاف به 1 گل میرسه. استقلال یکی از گل‌های خورده رو جبران میکنه و حالا اونا انرژی میگیرن در یه زدن گل بعدی. صحبت کیانوش رحمتی با جواد نکونام درباره ادامه دقایق بازی و دوباره حالا بازی با اختلاف 1 گل به سود هوادار باید دنبال بشه. حقیقی رو به یه طرف دیگه و توپو به یه طرف هدایت کرد کوین یامگا تا این بشه حاصل پنالتی اون. رضاوند میپره توپ. مهرداد محمدی چه واکنشی نشون داد علیرضا حقیقی. سبک خاص کلانتری عبور میکنه اما اسلامی خواه بلند درون محوطه جریمه. یه فرصت درون محوطه. پرچم رفته بالا. اونجا پرچم بالاست. پرچم کمک دوم یعنی محمد عطایی بالا رفته. ضربه پای چپ آرمان رمضانی در موقعیت آفساید وارد دروازه هوادار شد. درست هم بود تصمیم کمک داور دوم. سردفت و مروان 1-1 کردن. ببینیم اولین موقعیت رو با هم دیگه. مهرداد محمدی حرکت به سمت دروازه هوادار. خب نزوغیر اومد یه ضربه توپ زد، یه ذره آورد جلوتر مهری. حالا ارسال رو انجام میده ایمان سلیمی. سلمانی با پای چپ ارسال رو انجام میده درون محوطه. کوین یامگا فاصله کمی داشت تا دبل کردن در این مسابقه و برگردوندن استقلال به بازی.
رها میکنه داریوش شجاعیان، یه نفر هم مقابل برداشت، همچنان خودش با پای چپ عجب حرکتی کرد داریوش شجاعیان. ابوالفضل جلالی خودش شوت میزنه، توپش با اختلاف کم از کنار دروازه حقیقی به بیرون رفت. مهدی پور باید ارسال انجام بده روی دروازه هوادار. کوتاه کار میکنه، یه کار ترکیبی. ابوالفضل جلالی پاس دوم روی محوطه جریمه. آرمان میکارم برای کوین یامگا، کورنر برای استقلال. ایمان سلیمی بلند روزبه چشمی سر اول و زد فرصت، اینم گل دوم مهداد محمدیه که دروازه رو باز میکنه. استقلال به بازی برمیگرده. استقلال 2 هوادار 2. مهداد محمدی بازم برای تیمش گلزنی کرد تا اینطوری هواداراشون خوشحال باشن. پرتاب بلندی که ایمان سلیمی انجام داد، سر اولی که زدن، توپی که رسید به مهداد محمدی و با یه شوت محکم پای چپ یه بار دیگه هوادارا رو به وجد آورد در ورزشگاه آزادی. اینجا ضربه سر اول، ضربه سر دوم و سومی دیگه تبدیل به گل شد. کاری هم دیگه از دست دریاز حقیقی بر نمیاد با این ضربه توپی که داشت شوت مهداد محمدی. بازم رضاوند پاس میندازه برای مهداد محمدی، حمله برای استقلال میره که ایجاد بشه. اونجا فریبرز گرامی پوشش داد، یه لحظه اونجا اشتباه کردن. کوین یامگا، آرمان رمضانی، ارسال بلندش درون محوطه هوادار. استقلال در لیگ برتر مقابل هوادار در شرایطی داره با نتیجه تساوی پایان میرسه که همه بازی قبلی استقلال برده بود مقابل هوادار. مهداد محمدی همچنان خودش با پای چپ ضربه رو هم میزنه. شاید فقط منتظر بود که این جمله گفته بشه. چه چپی زد مهداد محمدی. یه شب رویایی حالا برای استقلالی ها رقم میخوره. اونا برگشتن به بازی، اونا بازی 2-1 باخته رو 3-2 کردن. یه شوت پای چپ عالی از مهداد محمدی، 3-2 برای استقلال. استقلال با این نتیجه دوباره 15 امتیازی میشه. این پاسی که رسید به مهداد محمدی آورد بیرون، سب کرد جلوش خالی شد و این چپ و زد به سمت دروازه هوادار. یکی از گل‌های قشنگ این فصل رو دیدیم با هم دیگه. فقط هم نگاه کرد توپو علیرضا حقیقی. از چند نما میبینیم گل مهداد محمدی و تا زیبایی کاری که انجام داد بیشتر مشخص بشه. بابک مرادی چه توپی رو داد تو منطقه از زمین. مهداد محمدی گل 4م میبینیم تو این صحنه یا نه؟ هتریک میکنه محمدی یا نه؟ نمیذاره علیرضا حقیقی که او هم مثل شهاب زاهدی تو این هفته از لیگ برتر هتریک کنه.